تصور کنید وسط جنگ، جایی که همه با تانک و توپ و تفنگ دارن می جنگن، شما باید بدون هیچ سلاحی، فقط با یه شناسنامه جعلی و یه لهجه غلیظ وارد عمق خاک دشمن بشید. اونم نه برای نیم ساعت، برای روزها و هفته ها. داستان امروز ما درباره مردی که انقدر آروم و بی صدا توی دل عراقیان میرفت و میومد که انگار برای تعطیلات آخر هفته اومده خونه باغ پدریش. کسی که حتی فرمانده های ارشد هم وقتی میخواستن دربارش حرف بزنن اول یه نفس عمیق میکشیدن. امروز میخوام قصه مردی رو برات بگم که از کارگری شرکت نفت شروع کرد، اما سرنوشتش طوری رقم خورد که کلید یکی از بزرگترین عملیات های تاریخ ایران افتاد توی دستاش. شهید عبدالمحمد سالمی. همه چیز از سال 1326 توی شادگان شروع شد. یه پسر جنوبی خونگرم که مثل بقیه زود بزرگ شد و رفت سر کار. عبدالمحمد تا کلاس ششم بیشتر درس نخوند، اما توی دانشگاه زندگی دکترای کار راه انداختن داشت. رفت شرکت نفت و شد کارگر فنی. از اونایی که اگر پیچ یه دستگاه گیر میکرد همه صداش میزدن. شوخ و شنگ بود. از اونایی که وقتی میومد سر کار بساط خنده و چای همیشه به راه بود. بعد از انقلابم که جهاد سازندگی راه افتاد، عبدالمحمد جزو اولین نفرا بود. همکاراش میگفتن آقا اینجا حقوقش کمه، کارش زیاده. عبدالمحمد هم با خنده میگفت اب نداره، در عوضش ثوابش زیاده، چربی خونمونم میافته. همین آدم خندون و آچار به دست وقتی شیپور جنگ زده شد ساکشو بست و رفت، اما نه برای کار تدارکاتی ساده. جنگ شد، عبدالمحمد اولش رفت سراغ پشتیبانی، اما هوش و لهجه عربی غلیظش و شناختش از منطقه چشم فرماندار رو گرفت. اون زمان یه قرارگاه خیلی سری راه افتاده بود به اسم قرارگاه نصرت. رئیسش کی بود؟ علی هاشمی یا همون سردار هور. علی هاشمی دنبال آدمایی میگشت که بتونن مثل سایه باشن. عبدالمحمد رو صدا کرد و گفت میتونی بری اونور نیزارا ببینی چه خبره؟ عبدالمحمد یه نگاهی به قد و بالای خودش کرد و گفت حاجی من با این هیکلم اگه برم عراقی‌ها فکر میکنن درختای نخل داره راه میره. عبدالمحمد شوخی میکرد، اما شوخی به کنار، اون وارد سخت‌ترین مأموریت‌های شناسایی شد. ساعت‌ها توی آب سرد هور میون مارا و پشه ها و نیزارها و تله های انفجاری و گشتی های عراقی میموند و میگشت تا فقط بفهمه فاصله جاده های عراق تا لب آب چقدره. همه اینا به کنار، این آقا عبدالمحمد داستانای عجیب غریب زیاد داره. یکی از این داستانا داستان عبدالمحمد و رفیقش سید ناصر سید نور بود. یه روزی دستور اومد که این دو نفر باید برن عمق خاک عراق، نه لبای مرزی، باید برن توی عمق خاک عراق، یعنی تا بغداد و کربلا. فکر کن با یه دشداشه و یه کارت جعلی رفتن وسط جایی که مامورای استخبارات صدام هم از سایه خودشون میترسیدن. عبدالمحمد تعریف میکنه که توی بغداد انقدر خونسرد راه میرفته که انگار داره توی بازار شادگان قدم میزنه. یه جایی حتی میگن وقتی به حرم امام حسین میرسن سید ناصر بهش میگه عبدالمحمد خطرناکه، زود شناسایی رو انجام بده برگردیم. عبدالمحمد هم با همون لهجه شیرینش میگه سید ما که تا اینجا اومدیم، یعنی آقا دعوتمون کرده، زشت نیایم دستبوسی، ناراحت میشه. و در کمال ناباوری وسط اون همه جاسوس میرن زیارت میکنن و زیارت نامه میخونن و آخرم برمیگردن صحیح و سالم. این مرد انقدر بزرگ بود که ترس براش شوخی بود. شناسایی‌های اون ستون فقرات عملیاتی شد که بعدها بهش گفتن عملیات خیبر.
1 سال تمام عبدالمحمد وجب به وجب هور رو متر کرد. اون میدونست کجا لجنزاره، کجا قایق گیر میکنه، رادار دشمن کجا بیداره، گشتی های دشمن از کدوم مسیر رد میشن و تله ها دقیقاً کجاست. اسفند 62 رسید. عملیات بزرگ خیبر شروع شد. حالا دیگه مأموریت عبدالمحمد به عنوان یه نیروی اطلاعات عملیات تموم شده بود. فرمانده بهش گفتن تو کارتو کردی، برگرد عقب استراحت کن. اما عبدالمحمد همون کارگر ساده آچار به دست سابق مگه میتونست رفیقاشو تنها بذاره؟ به فرماندهش میگفت حاجی من این راه رو بلدم، اگه نیام بچه ها راه رو گم میکنن. خلاصه موندش، اما موندنش از روی دستور نبود، از روی دل بود. دلی که حالا دیگه بیشتر از اون که به زمین وصل باشه به آسمون هور گره خورده بود. درگیری‌ها توی خاک عراق به اوج خودش رسیده بود. نزدیک پل شهیتات، جایی که آتیش دشمن مثل بارون میبارید، عبدالمحمد داشت به بچه‌ها کمک میکرد و مسیر رو بهشون نشون میداد. دیگه خبری از اون شوخی‌ها و خنده‌های دوران شادگان نبود. چهرش غرق غبار و دود باروت بود، اما چشماش هنوز همون آرامش زیارت رو داشت. اما توی یه لحظه صدای انفجاری پیچید که هور برای چند ثانیه ساکت شد. عبدالمحمد سالمی، مردی که 1 عمر مثل سایه از میون نیزارها رد شده بود تا کسی نبینتش، این بار برای همیشه توی دل همون نیزارها آروم گرفت. پیکرش برای همیشه به عنوان امانت تو همونجا موند. انگار هور نمیخواست مردی که تمام اسرارش رو میشناخت رو پس بده. اون توی سکوت رفت، همونطور که توی سکوت زندگی کرده بود. مردی که ثابت کرد برای قهرمان بودن نیازی به فریاد زدن و توی چشم بودن نیست. گاهی فقط کافیه یه نفوذی با اخلاص باشی. قصه عبدالمحمد سالمی قصه آدماییه که ما بهشون مدیونیم، ولی شاید اسمشون رو هم نشنیده باشیم. اگه میخواید با جزئیات دقیق‌تر مأموریت‌های مخفیانش یا اشخاصی که توی این داستان نام برده شدن آشنا بشین، کافیه به ما بگین. دمت گرم که تا آخر این روایت همراه من بودی. یادت نره قهرمانا همیشه اونایی نیستن که روی سکوها میرن. گاهی قهرمانا اونایی هن که زیر سایه نیزارها، توی سکوت، توی تاریکی راه رو برای بقیه باز میکنن.